هر کس از سلام. آقا خیلی خوش اومدید به یک ویدیوی دیگه. ویدیو در مورد فاکینگ سریال ورد آف وارکرفت توی نتفیلیکس که یه جورایی تا حد خیلی زیادی تایید شده. یه ویدیو قراره با هم ببینیم از کانال مرسیلینس آنلاین که به نظرم بهترین تاممیلای تو کل کامیونیتی ورد آف وارکرفت و همین کانال میزنه و ویدیوهای خیلی خفنی هم داره. بدون معطلی بریم ببینیم ویدیو رو. Let's talk about the Warcraft Netflix series. Let's fucking go. Let's talk about the Warcraft Netflix series. It's going to happen. I'm only 98.73% sure it's gonna come out before 2028. In the last میگه من حدود 98% مطمئنم که قبل 2028 این سریال میاد. 1.27% is the Microsoft money that nobody knows where it will go first. Why am I so sure? Well, it was میگه خب چرا انقدر مطمئنم؟ and indirectly confirmed by higher ups at Blizz in an earlier interview, but the successes of some video میگه دلیلی که خیلی مطمئنم به خاطر اینکه توی بلیزکان تا حد خیلی زیادی تایید شد که حالا جلوتر بهمون نشون میده چرا داره این حرفو میزنه. game adaptations have been so great that the biggest video game of all time, that's not Pokemon, makes the logical next step. And speaking of Pokemon, although the میگه یکی دیگه از دلایلی که میتونم بگم 100% این اتفاق میفته اینه که خب خیلی از گیم‌های دیگه بودن که این کارو کردن، یعنی اومدن از رو گیمشون فیلم و سریال ساختن و موفقیت خیلی بزرگی کسب کردن مثل پوکیمون. adaptation from the game was an anime. It also spawned a live action movie. من لایو اکشن پوکیمون رو ندیدم، یه خورده عجیب غریب به نظر میاد، ولی در کل هر لایو اکشن یا سریالی که از روی بازی ساخته میشه اگه خوب در بیاد واقعا تاثیر خیلی زیادی رو اون بازی میذاره. Was cute, sure, but all of this made them so much money that it's still surprising we are not میگه همه اینا خیلی پول ساخته واسه همین حالا سازنده یا کسی که حق کپی رایت پوکیمون رو داره. flooded with Pikachu paraphernalia every time I tried to buy a pretzel at the local kiosk. That aside, the most recent success story has to be that of Super Mario Bros. Movie that released earlier this year. اوکی در میگه که خب یکی از بزرگترین موفقیت‌ها واسه سوپر ماریو بود که فیلمش همین امسال در اومد و بچه‌ها بدونید که بعد از منتشر شدن فیلمش خیلی فروش بازیش رفته بالا. اوکی یعنی ارتباط مستقیم دارن و خودم فیلم سوپر ماریو رو ندیدم. بچه‌ها شما کسی دیده؟ ولی من تعریف خیلی زیادی از فیلمش شنیدم. فکر کنم فیلمش چیز خفنی باشه. حالا شاید من بعد این ویدیو رفتم دیدم واسم یادآوری شد. Not only was the movie so good, but it was so Super Mario. فیلمش هم خیلی خفن بود هم خیلی سوپر بود. The animation, the singing, it was like re-experiencing my childhood before my dad left for milk all over again. آجی میگه منو یاد بچگی من انداخت قبل از اینکه پدرم منو ترک کنه که بره واسم شیر بیاره. نه کن تو تصویر پشمو چه شوخیایی میکنه. And the biggest win for the movie is that it rebooted, rebranded, reinvigorated. آجی قبلا لایو اکشن از روش ساخته بودن چه افتضاحی بود لایو اکشن. آجی نگاه فرض کن این یارو سوپر ماریو با این هیکلش. Redeemed whatever آجی این چی است؟ اون لاک پشتای تو سوپر ماریو قبلا اینجوری ساخته بودن. pile of Bowser left over this was. Yeesh. That precedent will work well if we have to think of the Warcraft movie, which was planned to be a first in a trilogy. اوکی میگه و میتونیم در مورد فیلم ورد آف وارکرافت هم صحبت کنیم که احتمالاً شما مخاطبای ورد آف وارکرافت احتمال خیلی زیاد این فیلمو دیدید. قرار بود یه سگانه باشه، یه سگانه سینمایی قرار بود باشه که فقط قسمت اولش اومد، قسمت دوم و سومش ساخته نشد چون اون انتظاری که داشتن نبود، یعنی اون قدری که می‌خواستن فروش نرفت. به شخصه این فیلم از نظر گرافیکی خیلی خفن بود، فیلم ورد آف وارکرافت از نظر بصری و موسیقی، ولی داستانو خوب روایت نمی‌کرد. یعنی فیلم باید اینجوری باشه که یک استارت و یک انتهایی داشته باشه که معنی دار باشه. اینا اومده بودن از وسط یه داستان داشتن تعریف می‌کردن و خب کسایی که داستان ورد آف وارکرافت رو از قبل نمیدونستن، بازیشو انجام نداده بودن و کتاباشو نخونده بودن، کاملا گیج و گنگ و مبهم بودن تو این فیلم. این فیلم ساختارش مشکل داشت. And the Warcraft movie wasn't even bad. It just didn't sell as much. Most likely because the medium فیلم was بدی bad. نبود، فقط Cinema با might not اندازه be که انتظار at داشتن the فروش time نداشت. for World of Warcraft, but the small screen sure is. The Witcher
first season. اوکی میگه که بچه‌ها سینما یک صنعت خیلی بزرگه که شاید هنوز ورد اف وارکرافت جاش تو اون صنعت نباشه، ولی صنعت‌های کوچیک‌تر مثل سری‌ها یا سریال هایی که توی حالا تیوی های کوچیک‌تر مثلا نتفیلیکس فروخته میشه. چون اگه نمیدونید نتفلیکس چیه، مثلا همون فیلمو مثلا این چیزایی که توی ایران هم جدیدن اضافه شده، یه سری خب بالا شبکه‌های خصوصی‌تر که میان رو سریال ها کار میکنن و در حد سینما نیست. اوکی پس یعنی پروژه کوچیک‌تری حساب میشه. میگه مثل ویچر رو دیگه احتمالاً دیدید، من جدیدن شروع کردم دیدن، واقعا خفنه که از رو گیم ویچر یه سریال ساختن که خیلی این سریال باعث شد که فروش گیم ویچر و طرفداراش زیاد بشه. ولی یک مشکلی که من با این حالا سریال ویچر داشتم این بود که یه خورده گنگ و مبهم بود تا حدی، یعنی اتفاقایی که میافتاد من یه سریالشو درک نمی‌کردم. خب چون من کتاب ویچر رو نخونده بودم و گیمشو بازی نکرده بودم واسه همین بود، ولی در کل سریال خوش ساختی بود. Prove that live action adaptations can be super successful even when the main dude is played by a pretty boy that doesn't match the character at all. Remember یکی آجی این کوین هرلیه که میگه این که شخص ویچر رو بازی کرده بود به شخصیت اصلی اصلا قیافش نمیخورد، این بچه خوشگل رو ناکنین یا اول فصل قیافه قازولی رو. We trashed Cavill for not being girly enough. And still, The Witcher, the first season, was one of the best examples of video games having a proper live-action adaptation on the small screen. اوکی میگه با اینکه این بچه خوشگل بود و قیافش به گرالت واقعی نمیخورد، ولی بازم یکی از میشه گفت موفق ترین لایو اکشن های گیم بود. And Netflix to boot. Well, video games and in Witcher's case, books as well. But it gets better. Castlevania proved you can take an even more obscure title and have it be incredibly well done. With a proper amount of gore, violence, and character sarcastic wit and کاسلوانیا هم یک سری بود که من فکر کنم دیدم این سری رو. banter. And not only unironically amazing, but actually successful. Yeah. حتی گیمش با اینکه خیلی معروف نبود ولی سریش واقعا موفق. Castlevania was a proper success story of putting out a show about a video game arguably less known than World of Warcraft, albeit with the Dracula theme that did some heavy حتی یه گیمی که خیلی کمتر شناخته شده از World of Warcraft سریش تونست انقدر موفق باشه. for its appeal. And I think this is just about the right time before some people start to lose their marbles for not talking about it as well. But Arcane. میگه خب دیگه الان وقتشه که در مورد آرکین صحبت کنیم، وگرنه ملت دیگه قاطی میکنن، میگن بابا همه لایو اکشن های کسچر گفتی، اصل داستان که سری آرکین باشه که از رو لول ساختن در موردش صحبت نکنیم. بچه آرکین بهترین و شاهکارترین سریالیه که از روی گیم ساخته شده به نظر من، و اگه ندیدید نصف عمرتون برای فناستر همین حد بگم. Is the big fish, the good example that everyone keeps using again and again and again of how you can take a popular game with close to no lore outside. میگه یه گیم معروفی مثل لول که لیچ لوری هم نداشت از روش آرکین رو ساختن. البته لور الان دارن براش مینویسن، یعنی لیگ آف لجند اول لور گسترده نداشت، الان 5-6 سال یا 7 سالیه که دارن براش لور گسترده یا خط داستانی گسترده مینویسن و این سریال هم برای تبلیغ خط داستانیشون بود تا حد خیلی زیادی. و جالبه که بدونید بچه بعد پخش شدن این سریال هم پلیرهای لیگ آف لجند بیشتر شدن، هم تعداد پیک شدن هیروی جینکس که توی خب برای سریال آرکین بود به شدت زیاد شد. یعنی میخوام بهتون بگم که تأثیر مستقیم داره این سریال ها رو خود بازی، تأثیر 100% مستقیم داره و لیگ آف لجند تونست موفقیت خیلی بزرگی کسب کنه بعد منتشر شدن آرکین. Design website and who knows what other. Oh, I didn't know they also did this. Mediums that tell some story about some character published out there, whatever. With Arcane's success, we can ride the it can be done horse for quite a while when it comes to the almost confirmed Warcraft Netflix series. اوکی میگه حالا میخوام بهتون بگم که چی شده که من دارم فکر میکنم که آقا نتفلیکس سری World of Warcraft تایید شده. And it was almost confirmed. Earlier this year, IGN conducted an interview with Holly Longdale and John. اوکی این تو مراسم بیلیزکانه که دو تا از دیولپرهای گیم دارن صحبت میکنن و حالا مصاحبه میکنن. And there were a non-singular amount of questions regarding a potential Netflix series for WoW. This leads me to believe that the topic was planned to be approached because in all of the interviews, whenever a subject that was considered tangent was approached, it received a maximum of one question with a relatively vague political answer of you never know. Whether past interviewers approached this same topic or player housing,
community perception. اوکی میگه همیشه این سوالای خیلی مهم و اینجوری جواب میدن که شما هیچ وقت نمیدونیم که اتفاق قرار بیفته. ولی میگه مثلا خب یه سری مثالا هم داریم که مثلا بهمون گفته بودن که نمیدونیم چه اتفاقی قرار بیفته ولی پلیر هوستینگ آوردن یا خیلی چیزای دیگه. Bobby Kotick's new nail clipper. Okay. The line of questioning never actually developed into a line and instead remained a clear and predictable period like the one my ex-girlfriend got when we were still What the fuck? Never mind. Not only was this not the case with the Warcraft Netflix topic, but we got some interesting doses of copium and actual justification. اوکی اینم که داره نشون میده الان زیر عکس منه بچه‌ها این که این پایین سمت راست است یه لیکیه که در رفته که گفتن نتفلیکس داره سریال ورد اف وارکرافت کار میکنه ولی خب در حد لیکه یعنی این چیز رسمی نیست. As to why it will happen now more than ever before. The interviewer went on to say, can we اوکی این سوالیه که توی حالا بلیزکان از دیولپرها پرسیدن. Can we see Warcraft expand out into multimedia, into show, into movie again؟ میگه ما میتونیم دوباره ورد اف وارکرافت رو ببینیم که مثلا توی فیلم اومده تو سریال اومده و به این چیزا مثلا بست داده شده. این سوالی که مستقیما پرسیدن از دیولپرهای گیم. Warcraft expand out into multimedia, into shows, into movies again? To which John Hyde had to say, well, are we going to see Warcraft دقیقاً داره همین سوالو میپرسه. expand out into multimedia, into shows, into movies again? It's been what 2016 since the movie came out. میگه از وقتی که فیلمش اومده سال 2016 تا الان خیلی گذشته. That was one of the big reasons that we've somewhat reorganized as, you know, a Warcraft universe. So Holly's part of the leadership team for that. So not just overseeing WoW, that's her, you know, her baby. But also contributes to some of the strategic decisions that we have around where do we want to go next. Where should they? اوکی بچه جوابی که داد شاید جواب خیلی مستقیمی نبود ولی چی گفتش که ما اومدیم از ورد اف وارکرافت اومدیم بیرون و یونیورس اف وارکرافت رو ساختیم. اگه بجای یونیورس اف وارکرافت چیه چیزی که تو بلیزکان اینجوری بهمون معرفی کردن و گفتی که این یونیورس اف وارکرافت یعنی دنیای گسترده وارکرافتی که ما الان با تیممون با کریسمت زن داریم روش کار میکنیم یه چیزی فراتر از فقط خود گیمه. یعنی ما میخوایم پروداکت های بیشتر از گیم داشته باشیم چیزایی که مرتبط به ورد اف وارکرافت میشه مثل فیلمش کتابش سریالش یا خیلی چیزای دیگه محصولاتش. خب یعنی اومده خود دیولپرها تو بلیزکان اینو گفتن که ما اومدیم از حالا اون دیولپر فقط ورد اف وارکرافت بودن خارج شدیم و یونیورس اف وارکرافت رو ساختیم که یکی از محصولات این یونیورس اف وارکرافت اکسپنشن سگانه یا ورد سول ساگا. اوکی حالا این ورد سول ساگا خط داستانی جدید داره خیلی چیزا جدید توش هست یعنی یه جورایی بهمون گفتن که آره امکانش هم هست که فیلم یا سریال وارکرافت هم بخشی از این حالا پروژه جدید یونیورس اف وارکرافت باشه که تحت پوشش مایکروسافت و 100% بودجه خیلی زیادی هم باش در نظر گرفته شده. Go next. That should of course mean anything. Anything is possible. As far as the game has progressed, WoW has actually came a long way and did things we didn't think they could do or would do. Remember J. Allen Brack? Sorry buddy, bringing you up again cause I need to make a point. I know it might suck for you. But Brack essentially addressed the WoW Classic idea as something that's never going to happen and something we won't even want to have happen. Well, that didn't really age well. We got Classic, we also got TBC, Wrath, and soon Kata Classic. And the development okay, میگه حتی اون بخش هایی حتی اون حالا انتظاراتی که ما از کامیونیتی ورد اف وارکرافت داریم که خود دیولپرها میان مستقیم میگن نه ما همچین کاری نمی‌کنیم و امکان داره اتفاق بیفته. برای مثال ورد اف وارکرافت کلاسیک دیولپرها میگفتن نه ما هیچ وقت چیزی تحت عنوان ورد اف وارکرافت کلاسیک نخواهیم آورد ولی بعدش به زودی هم ورد اف وارکرافت کلاسیک اومد هم لیچ کینگ اومد هم تی بی سی اومد کاتا داره میاد هاردکور اومد هم سیزن اف دیسکاوری اومد. میدونی چی میگم یعنی خیلی مهمه که مخاطبا چی بخوان. اگه مخاطبا همه با همین چیزی رو بخوان بالاخره اجرایی میشه و سیاست جدید مایکروسافت هم دقیقاً همین شکلیه و مطمئنا همه مخاطبا سریال نتفیلیکس ورد اف وارکرافت رو خواهان هستن پس اتفاق خواهد افتاد. تازه مثلا این کلاسیکو اصلا علاقه خود دیولپرها بهش نداشتن ولی اومد ولی خب سریال ورد اف وارکرافت خودشون گفتن که ما بهش علاقه هم داریم یعنی یک یونیورسی ساختیم که بغیر از خود گیم رو پروژه های فرعی مثل فیلم و سریال و کتاب و نمیدونم چیزای دیگه هم روش کار کنیم که رأسش هم کریسمتسن بچه‌ها. یعنی کریسمتسن صرفا روی سگانه ورد سول ساگا کار نمیکنه رو خیلی چیزای گسترده تری داره کار میکنه. For the never going to happen and you don't want it idea went even lateral with hardcore WoW
and seasons of discovery. There's nothing you can realistically say about WoW that cannot happen. Card game میگه هیچ وقت نمیتونی بگی که همچین اتفاقی تو وو هرگز نمیفته. امکانش هست همیشه بیفته. full-fledged mobile game, MOBA and میگه بازی کارتی از روش ساختن، بازی موبا از روش ساختن، نمیدونم کلی who knows, maybe console port for WoW is on the horizon after و 100% میگه کی میدونه حتی امکان داره که ورد اف وارکرافت برای کنسول هم توی مایکروسافت برای ایکس باکس بیاد. به نظر من که احتمالش خیلی زیاده از اونجایی که حالا ورد اف وارکرافت رو تو دراگون فلایت با دسته شما میتونید بازی کنید با کنترلر، احتمالش خیلی زیاده که به زودی ما ورد اف وارکرافت رو کنسول ایکس باکس ببینیم. Microsoft acquisition. But that's talking about what the game will get. What about the Netflix series? John Haidt mentioned that we have اوکی حالا بیایم بیشتر در مورد نتفلیکس سری صحبت کنیم، در مورد سریال نتفلیکس از بس دور نشیم. a full green light process, aka budget, for Warcraft. One of the reasons why Chris is back is to make sure we stay consistent with the Warcraft universe across all projects. He's basically there to say, this is in, this is out. اوکی بچه‌ها میگه کنید یه حرفی که مستقیم از طرف خود بلیزارد اومده، میگه ما we have a full green light process for Warcraft، یعنی اینکه به ما چراغ سبز نشون دادن برای پروژه های بزرگ ورد اف وارکرافت. یکی از دلایلی که کریس متزن برگشته توی تیم وارکرافت یونیورس، نه صرفا وارکرافت، یه اسم جدیدی براش انتخاب کردن که به نام وارکرافت یونیورس. خب میگه کریس متزن برگشته تو وارکرافت یونیورس که روی این پروژه ها نظارت داشته باشه و کارش اینه که مثلا میگه آقا خب این پروژه خوبیه بیاریم اضافه کنیم، این پروژه بدیه ردش کنیم. پس اینجوری که اینا دارن صحبت میکنن که ما چراغ سبز گرفتیم، یعنی یک بودجه خیلی گسترده ای رو از مایکروسافت گرفتن واسه این پروژه و پروژه به شدت گسترده است. یعنی خودشون چندین بار اعلام کردن که پروژه ما فقط بازی ورد اف وارکرافت نیست بلکه خیلی گسترده تره. یعنی میتونه فیلم باشه، میتونه سریال باشه، چه میدونم میتونه خیلی چیزایی باشه که مرتبط به ورد اف وارکرافته، مثل یه بازی جدید یا خیلی چیزای دیگه. حالا و کریس متزن هم توی این رأس این پروژه است. This means project as in games, but more than that because he also went out to say, you know, we start with games, we are going to expand beyond that. اوکی دقیقاً جمله که گفت we are gonna start with the games، یعنی اول هدفمون اینه که بریم رو گیم سرمایه گذاری کنیم و انرژی بذاریم و بعدش قراره که expand beyond that، یعنی که بریم و فراتر از گیم رو پروژه های فراتر از گیم هم کار کنیم. حالا که میتونه منظورش سریال و فیلم و سریال باشه یا خیلی چیزای دیگه. اگه چیزی تو بزنتون میرسه تو کامنت ها بنویسید. Witcher, Arcane, Castlevania, the only logical place beyond game. اوکی میگه ویچر که اومده، کسلوانیا اومده، نمیدونم آرکین اومده و تنها چیزی که این بین جای خالیش احساس میشه سریال نتفلیکس ورد اف وارکرافت واقعا. اوکی میگه که آیا ما سریال آرتاس بالاخره میبینیم و همه بچه‌ها تو کل دنیا هنری کویل رو که همون شخصیت ویچر بود و میگن خیلی بهش میخوره آرتاس بازی کنه. واقعا هم همینطوره، واقعا قیافش به آرتاس میخوره. The boring version of what the Warcraft Netflix series can be. The more interesting version is to tell it side by side with the upcoming stories. You know, stories. اوکی میگه که اینکه بیان سریال آرتاس رو بسازن به نظر من خیلی جالب نیست. جالبتر از اون اینه که بیان سریال ورتسول ساگا رو بسازن، یعنی دقیقاً چیزی که جدیداً قراره توی وارویتین و بعد از اون به اون ارزشه بیان داستان اون رو ارائه کنن که خب پلیرهای وارویتین هم بیشتر بشه. این تا حدی منطقیه که یعنی بیان داستان جدید ارائه کنن واسه اینکه خب رو گیم جدیدشون سرمایه گذاری کنن و پلیر جمع کنن، ولی خیلی سخته. یعنی باید یک شخص یه فیلمنامه نویسی بیاد که یک داستان قشنگ در بیاره، مثل فیلمش نشه. وقتی شما از اول داستان قرار نیست شروع کنی، وقتی قرار از وسط یه داستانی شروع کنی، باید یه جوری شروع کنی که کسی که هیچی در مورد ورد اف وارکرافت هم نمیدونه وقتی اون سریال یا اون فیلمو میبینه متوجه قضیه و متوجه داستان بشه، یه داستان جداگونه از اون داستان کلی توش در بیاری. مثل سریال آرکین شما مثلا نیاز اصلا حتی یک دقیقه هم لول بازی کرده باشید یا داستان لیگ اف لجند رو اصلا بدونید، ولی میتونید برید سریالش رو ببینید و کاملا ازش لذت ببرید. یعنی یه همچین چیزی باید بسازن.
حتی اگه بخوان داستان جدیدش بسازن. ولی نظر خود منو بخواید اگه بیان از استارت لیچ کینگ شروع کنن ساختن، چون که لیچ کینگ بچه‌ها محبوب ترین شخصیت ورد اف وارکرافت. حالا میدونم خیلیتون نظرتون متفاوته ولی در کل چیزی که هست، حقیقتی که هست اینه، لیچ کینگ محبوب ترین شخصیت ورد اف وارکرافت. اگه بیان از استارت تا انتهای لیچ کینگ رو یک ویدیو کنن که چجوری پرنس آرتاس میشه لیچ کینگ، به نظر من جالبه. that are planned years ahead, expansions ahead, the World Soul Saga. Depending on how they play this, they can literally tell the actual canon WoW story in a TV series while we get to act it out in game. This is ambitious, but if they go with it, this essentially assures their longevity on the small screen for multiple seasons. They can do the Game of Thrones version, not season 8. میگه یه چیزی مثل گیم آف ترونز میتونن بسازن به غیر از فصل آخرش. And have the show bring a different life to the story. And hey, they can still do the Game of Thrones version, not season 8. And have spin-offs or prequels where they can still اوکی میگه مثل گیم اف ترونز که الان 3-4 تا اسپین اف از روش داره ساخته میشه، میتونن مثلا بیان اول داستان جدید ورد اف وارکرافت رو تعریف کنن، بعد یه اسپین اف ازش بسازن مثلا داستان آرتاس رو تعریف کنن. The Arthas story everyone seems to think will be the best choice. The story department has been struggling for years with telling the full story in game and opted for short stories and then books and more books. Don't get me wrong, I love books, but it's one thing to have Arthas, the story of the میگه کتابایی که در مورد کتابایی که توی در مورد ورد اف وارکرافت اومده، میگه یه کتابی در اساس آرتاس اومده که به سوالای آرتاس جواب داده بشه. prince with more details, dialogue and intrigue on how he becomes the Lich King, a story I already played in Warcraft 3 and Wrath of the Lich King, and another to make یه خب یه کتابی دیگه هم ساخته شده فقط واسه سیلواناس، من ریدم تو این کتاب. bonus books that answer the wait, what's actually going around دقیقاً what's actually going around here questions. There is a plethora of space when it comes to WoW's short and big stories. It's big, small, or developing characters, and there is no golden rule to expect the Netflix series to focus exclusively on what happened in the past games. For all we know, they could just go all out with new characters or timelines, although at this point they have to know that the so-called Warcraft اوکی داره میگه که به نظر من کار کردن رو داستان‌های قدیمی مثلا داستان آرتاس و داستان‌های خیلی قدیمی‌تر بیفایده است. نتفیلیکس اگه بیاد رو داستان‌های جدید کار کنه، مثلا رو داستان ورد سول ساگا و داستان‌های جدیدی که قراره به اون ارائه بشه کار کنه، خیلی بهتره. هم میتونه حالا یک داستان بهتری به اون ارائه کنه، هم میتونه خب ادورتایزمنت خیلی بزرگی واسه سگانه ورد سول ساگا باشه. universe today is strictly sustained by their most dedicated fans and players, and if they want to repeat the same mistakes as they did with the Warcraft movie, trying to please both fans and wider audiences, then it will go to the toilet. So اوکی میگه نه اشتباهی که تو با فیلم ورد اف وارکرافت کردن دوباره تکرار کنن. میگم فیلم ورد اف وارکرافت بچه بزرگترین اشتباهش این بود که سر و ته نداشت. یعنی کسی که داستان وارکرافت رو از قبل بلد نبود نمیفهمید تو فیلم داره چه اتفاقی میفته. آقا فیلم مثلا چیه، این اورکا واسه چی اومدن، این کیه، این کیه، اون کیه، میدونی؟ باید یه جوری داستان فیلم یا سریال رو در بیارن که خود اون فیلم یا خود اون سریال یه سر و تهی داشته باشه. یعنی کسی که اصلا هیچی در مورد ورد اف وارکرافت نمیدونه بیاد اون فیلم رو ببینه و متوجه بشه چی شد. بزرگترین مشکل فیلم ورد اف وارکرافت این بود. وگرنه نظر گرافیکی، نظر صدا خیلی خفن بود. Seasons with 10 to 15 episodes would help detail a lot of the spaces left in prior narratives. John Hyde also said what is possibly the most ambitious thing ever. So ambitious that I'm not really sure he was allowed to make such a statement. How do we signal to the world that, you know, Warcraft is a universe 240 million strong and we're going to میگه ما خواهیم وارکرافت رو خارج از یک دنیا به یک یونیورس تبدیل کنیم. بچه یونیورس میشه دیگه یه چیزی فراتر از جهان، مثلا میشه کل کهکشان. که یک یونیورسی با 240 میلیون حالا فکر کنم مخاطب. grow from there and we are going to branch into other things. For all the MCU we are gonna branch into other things. یعنی ما میخوایم که گسترش بدیم کارمون رو فراتر از گیم، فیلم، سریال، کتاب، داستان و مثلا بقیه قسمت‌های سرگرمی دنیا رو میخوایم توش پا بذاریم. memes people have been throwing around the 3 expansions being announced at BlizzCon. This is literally the most MCU thing I have heard regarding Warcraft. Saying that they want people to see Warcraft as a universe is big. It's Warcraft, not World of Warcraft. And with Chris Metzen's addition to the team, which was the missing link, now everything is complete. You might think that the Metzen shtick is overplayed at this point, but really think about it some more. The whole saga idea is from Metzen and his
اوکی، میگه که شاید خیلی فکر کنن که زیاد داریم کریس متسن رو بزرگ میکنیم، ولی این داستان ورد سول ساگا و سگانه ورد وارکرافت کار کریس متسن و تیمش بوده و تا الان فیدبک مثبتی داشته. A big overarching narrative to be played and experienced over the next 3 expansions for WoW feels very MCU indeed, but very Lord of the Rings trilogy also. یه خیلی هم شبیه Lord of the Rings شده این حرکتشون. And it's safe to say that a big majority of us got super hyped to see what the hell is coming. Metzen is in charge of the Warcraft universe, not just WoW. Metzen is charge of the Warcraft universe, not just WoW. یعنی پروژه بزرگ وارکرافتی که جدیداً زیر نظر مایکروسافت زیر حالا تحت پوششه و قطعاً قراره چیزی بیشتر از گیم فقط سگانه وارکرافت بهمون ارائه بدن. Metzen helped create, if not spearheaded, the entire world of the Warcraft universe, and when you expand into multiple games and cinema, you need to be able to keep the story cohesive, or you end up with Disney Star Wars that not only retcon the old Republic, but is kind of rewriting it and renaming it today. Having a consistently driven mind when it comes to a fantasy world that tells its story and holds the reins on what is permissible and what is not is how Game of Thrones was successful for the first season, because they had the consistent stories from George R.R. Martin's books. Now for us that یکی از دلایلی که گیم اف ترونز موفق شد به خاطر اینکه از کتابای جورج چیچی مارتین استفاده کردن. البته فقط صرفا از اینکه تو بیای از یک داستان خیلی موفق مثل داستان مثلا ورد اف وارکرافت استفاده کنی دلیل موفقیت نمیشه. همونطور که گفتم یه فیلمنامه نویس موفق و کاردرست باید بیاد که اینو قشنگ در بیاره تو سریال و فیلم، میدونی، چیز مفهومی درست حسابی. یعنی دقیقاً مشکل فیلم ورد اف وارکرافت این بود که از نظر تصویری عالی بود، از نظر موسیقی عالی بود، از نظر بصری عالی بود، مشکلش داستان بود. داستان سر و ته نداشت. اومده بود یه قسمتی از وسط داستان جنگ بین اورکا و هیومنا رو داشت نشون میداد و خب خیلی اصلا نفهمیدن چی شد تو اون فیلم و مشکل فیلم دقیقاً این بود. That will be Metzen. Although he didn't write Warcraft's story alone, he had the largest impact on it, and if one person should... دیگه داره بیش از حد هندونه زیر بغل متسن میذاره. میگه متسن کسیه که میتونه این کارو عملی کنه. ندادش. متسن شاید کسی باشه که بخواد این پروژه رو استارت بزنه، ولی یه فیلمنامه نویس و یک تیم قدرتمند باید بیاره روش کار کنه. متسن چه میدونه فیلم و سریال یعنی چی؟ be in charge of it, then that's him. So with the missing link to what was needed for a show currently on board, with obvious successful precedents already on the market, and the Netflix این تایش داره کوسچر میگه. platform confirmed, and the Microsoft acquisition that can offer a much wider array of options and opportunities, there's nothing stopping Blizzard from making a Netflix series. میگه نتفلیکس تا حدی تایید کرده، دیولپرها تا حدی تایید کردن و مایکروسافت اومده یه بودجه خیلی بزرگی تحت عنوان وارکرافت یونیورس به متسن و تیمش داده. همه اینا میتونه دست به دست هم بده که سریال نتفلیکس رو سریال نتفلیکس وارکرافت رو ببینیم به زودی. Whether it will be about Arthas, Thrall, Jaina's new love, میگه مهم نیست در مورد آرتاس باشه یا ثرال باشه، در مورد عشق جدید جینا. پشمام ولی جینا چرا داره با این بی‌ناموسی میکنه یا اولفاز؟ or even Volpera. وولپرا دیگه چه سمی بود گفتی؟ I would expect a teaser or even an announcement at next year's BlizzCon. Mark my words though. میگه من مطمئنم که تو بلیزکان سال بعد یک معرفی از سریال نتفلیکس وارکرافت 100% خواهیم داشت. مارک مای وردز. یعنی ببینید من کی گفتم چیز توی مایا. اوکی؟ No Volpera. This is the right time to come back to WoW, and when you decide اوکی گایز، ویدیو خیلی ویدیو خفنی بود. من ویدیوشو اگه لایک نکردم لایک بکنم. آقا نظر شما چیه؟ به نظر منم این وارکرافت یونیورس جدیدی که طراحی شده خیلی خیلی میتونه به ما این هینتسو بده که 100% تو بلیزکان سال آینده ما یک حالا انونسمنت یا یک به قول گفتنی معرفی اولیه‌ای از سریال وارکرافت روی نتفلیکس خواهیم داشت با سرمایه گذاری بزرگی که مایکروسافت روی ورد اف وارکرافت یونیورس کرده، پروژه جدید کریس متسن. حتما نظرتون رو بنویسید واسم.